بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. طالبان یعنی ایران رو دشمن خودش میدونست و این اسلامی که در ایران بود قبول نداشت. وجود طالبان در شرق ما یک تهدید جدی استراتژیک برای ماست. این طالبان دشمن ماست، آمریکا هم احساس می‌کرد طالبان دشمن ماست و سرنگونی طالبان در درجه اول تامین کننده منافع ایران بود. کوشش صادقانه برای مبارزه با تروریسم در تمامی اشکال آن و از جمله تروریسم دولتی یکی دیگر از نکات مورد اهتمام جمهوری اسلامی ایران است. باید برای ریشه‌کن کردن حقیقی این پدیده شوم همراه با مبارزه با عوامل فعلی آن از طریق همکاری جدی و شفاف بین المللی در راه تحقق عدالت در جهان کوشش. Iran encouraged its allies, the Northern Alliance, to fight alongside U.S. Special Forces. Within weeks, the Taliban collapsed. This was Iran's first major effort to help the United States, to topple the Taliban and Al-Qaeda. This would have been impossible without Iran's help. الإيرانيون سعوا لاقتلاع صدام من العراق بإدخال الأمريكي، وهذه مسؤولية كبيرة جدا يتحملون. يعني حاملين المشروع الأمريكي؟ هم رغبوا وسعوا وأرسلوا العراقيين إلى أمريكا ليطمئنوا الأمريكان ليأتوا إلى العراق. We cannot ignore the threat posed by Saddam Hussein to this region, to countries like Iran and Kuwait, to the Iraqi people themselves, and to the security of the region and the world. قبل از اون احساس دشمنی با صدام نبود. صدام دشمن ما بود، بنابراین ما هم می‌خواستیم که صدام از بین بره. گفتم بیاییم تجربه افغانستان رو در مورد عراق را تکرار بکنیم، منتها این دفعه 6 به علاوه 6 باشه. 6 همسایه عراق به علاوه 5 عضو دائم شورای امنیت که آمریکا هم جزو اوناست، به علاوه مصر. Iran wanted more than George W. Bush, Saddam Hussein overthrown. That was absolutely 100%. There was not an epsilon of doubt on Iran's side that Saddam has to go. آینده عراق هم برای ایران بسیار مهم بود. در همین چارچوبی که ما به افغانستان نگاه می‌کردیم، به آینده عراق هم نگاه می‌کردیم. نیروهای زیادی در ایران بودن، شخصیت‌های برجسته‌ای که می‌تونستن رهبران آینده عراق باشن. واحدة للسيد الخامنائي في لبنان سندمر لبنان تحت عنوان عداوة أمريكا، وفي العراق سندمر العراق تحت عنوان التحالف مع أمريكا. حينما يكون رجل واحد في مكان ما كالعراق متحالف مع الأمريكان ويخوض حربا مدمرة في العراق، وفي مكان آخر في لبنان يقول أنه مخالف للأمريكان ويكاد يدخل البلد في أتون حرب تحت عنوان خلافه للأمريكان، هذا موضوع لا يمكن
در ایران بتوانند بتونین هنگامی که آقای احمدی نژاد مسائلی رو مطرح کرد و اون مورد حمله قرار گرفت، ما یک بیانیه دادیم، در اینترنت پخش کردیم و مطرح کردیم که ایشون ضد یهود نیست و صرفا ایشون نظریات امام خمینی رو دارن تکرار میکنن. ایشون برای یهودی ها در واقع تا آنجا که مربوط به مردم ایران می شود، اجازه بدهید آن چیزی که آقای خاخام وایس گفت، من با ایشون 100% موافق هستم که مردم ایران بایستی که راه خودشون رو ادامه بدهند و این رو مطرح کنند که اونها هیچ گونه نفرتی بر علیه یهودی ها ندارند. در واقع یک اتهام غلطی است که صهیونیست ها بر علیه ایران مطرح می کنند که جمهوری اسلامی ایران ضد یهودی است. این کاملا غلط است. کاملا این مسئله رو مطرح کنه که با صهیونیسم مخالف است و با یهودیت و یهودیگری مخالف نیست و همچنین امیدوارم God bless President Ahmadinejad. We bless the President with all the blessings. We would like to read the inscription. May this gift be a token of gratitude for the sweetness and love you have extended to Jews and all mankind. On behalf of World Torah Jewry, presented by Neturei Karata International, New York, USA. Yes. This is massive. شبينا الشمع والنور شبينا الشمع والنور يا باب الحوائج يا بدر المدينة يا باب الحوائج يا بدر المدينة جسمك